آخرین وداعی که حضرت انجام میده و میخواد بیان، من اینا رو براتون میخونم. فرمود استعدوا للبلا، به خانواده برای بلا آماده بشید. و علموا، اما بدونید ان الله حامیکم و حافظکم و سینجیکم من شر الاعداء، به زودی از شر اینا راحت میشید. و یجعل عاقبت امرکم الخیر، عاقبت به خیرم میشید. و یعذب عدوکم، خدا دشمنتونم عذاب و انواع العذاب، به بدترین عذاب ها. و یعوضکم عن هذه البلیه به انواع النعم و الکرامه، اما شما به نعمت و کرامت میرسید از این عذاب که الان توش. فلا تشکو، شکایت نکنید. ولا تقولوا بالسنتکم، چیزی سر زبون نیارید ما ینقص من قدرکم، که شأن کارتون و قدر کارتون رو بیاره پایینا. اینجوری دوست دارم بگید ما رأیت الله جمیل. این پیام برای زن و بچه ما محسن نیست، این پیام برای ماست. از دین خدا حفاظت بکنید، بدونید خدا حافظتون، حامیتون. مهمترین پیام که برای همه ما، در بدترین شرایط پای دینتون وایستید، خیر خواهید دید. مخصوصا تو این عصر که قرآن فرمود تو آخر الزمان ولا یخافون لومة لائم، از سرزنش هیچ سرزنش کننده. هیئت میری، روزه میگیری، نماز میخونی، این کارو نمیکنی، کار بدی، این کارا رو انجام نمیدی، نه انجام نمیدم. ببین امام زمانت ازت راضی یا نه؟ اینجا مرکز مقاومت است.